الان همه جامعه روشنفکری ما در حقیقت صادر کننده بیانیه و قطعنامه است. افعال هم همه مجهوله. چنین باید بشود، چنان باید بشود. کی میخواد اینا رو انجام بده؟ کنندش کیه؟ فاعل شناساش کیه؟ این چنین بشود، آن چنان بشود، این چنین نشود، آن چنان نشود. هیچ وقت نبوده تو جامعه ایران، ما که خیلی ندیدیم، مهندسین ها خیلی بیشتر از ما دیدن، که این جریان‌های در حقیقت روشنفکری اینقدر بی‌مسئولیت باشن. یه وقت از گاندی مسئله مطرح میکنه خودش پشتشه، مصدق مسئله مطرح میکنه، الگوی مصرف ملی رو مطرح میکنه، خودش کم مصرفترین انسانه. نمیشه ما تعدیل اقتصادی رو مطرح کنیم، مردم رو بفرستیم توی گرمابه و سونا، خودمون بریم کنار استخر فربه شیم. مثلا همچین چیزی نمیشه. مردم گاندی جوکی رو دیدن، مصرف و کنار گذاشتن، کالای انگلیسی آتیش زدن. این تناقض در حقیقت تو ایران و در پیگیری خیلی مهم.